بر همه شما، درود بر همه شما که تکرار این کارزارها نه تنها شما را خسته نمی کند بلکه مصمم هستید برای آن تا هر زمان که لازم باشد ادامه بدهید. درود بر شما که چنین دریای زیبا، عظیم و پرشوری برای آزادی خلق کرده اید و قطعاً آزادی را به دست می آورید. بله، اینجا و همیشه دریایی جاری است و ابرهایی که سترون نیستند پر از بهارند و باران. درود بر همه شما. به نام خدا، به نام ایران و به نام آزادی، به نام 120,000 ستاره تابان، شعله‌های شرف و کرامت انسانی در برابر استبداد مذهبی، به نام همه بینام و نشانهای پر افتخار، آنها که جان فدا کردند تا دیگران آزاد زندگی کنند و ایران در تاریک ترین دوران تاریخ خود ستاره باران باشد و سرفراز بایستد و فریاد بزند: سرنگون باد رژیم ولایت فقیه. منتخبان ملت‌های جهان، شخصیت‌های بزرگوار، هموطنان عزیز در اینجا و در سراسر ایران، از همه شما که به این گرد همایی پیوسته اید قدردانی می‌کنم. ما به اینجا آمدیم تا صدا و سخن صاحبان حقیقی ایران، یعنی مردم ایران را به گوش جهان برسانیم. در یک هیاهوی بیوقفه بر سر برنامه شوم اتمی و 3 جنگ ضد انسانی در منطقه، کسانی به نام ایران سخن میگویند که دشمن ایران و ایرانی اند. مردم ایران نه سلاح اتمی میخواهند، نه دخالت در عراق و سوریه و یمن و نه استبداد و شکنجه و زنجیر. مردم ایران 10 میلیون معلم، دانشجو، پرستار و کارگر به جان آمده هستند که آزادی و دموکراسی میخواهند و کار و معیشت. حرف آنها این است که اولا ولایت فقیه به پایان کار خود رسیده است، ثانیاً از نقض حقوق بشر در ایران تا بنبست اتمی و از بحران منطقه تا مقابله با داعش و تروریسم راه حل یکی و فقط یکی است و آن سرنگونی خلیفه ارتجاع و تروریسم در ایران است. به ایران به پا خواسته امروز نگاه کنید که به رغم حدود 1800 اعدام در دوران آخوند روحانی هر روز ملتهب و جوشان است. قیام مهاباد و تظاهرات سنندج و سردشت و سقز زمریوان، شجاعت و خیزش هموطنان کردمان در برابر جنایت
و بی‌عدالتی است. تظاهرات پی در پی معلمان در تمام استانها صدای مردمی است که نادیده گرفته شده اند و برای حق زندگی و حق آزادی برخاستند. اعتصاب و تحسن روزانه کارگران فریاد سفره‌های خالی است. ده‌ها رشته درگیری مسلحانه جوانان بلوچ و عرب و کرد خشم یک ملت اسیر است که همه راه‌های اعتراض را به رویش بستند. صدها بار اعتصاب غذا و اعتراض زندانیان سیاسی پایداری ملتی است که در اتاق‌های شکنجه هم آخوندها را شکست می‌دهد. تحسن مادران زندانیان اعدامی، اعتراض دراویش گنابادی و اهل حق، شعله‌های جسم و جان دستفروشان، بله همه اینها غرش کوهی است که می‌خواهد آتش فشان شود. نگاه کنید امروز کدام ایرانی هست که معترض نباشد؟ کدام ایرانی خواستار تغییر نیست؟ 15 میلیون هموطنی که در حومه‌ها و حلبی آبادها در فقر و محرومیت می‌سوزند، 10-15 میلیون جوانی که کار و شغلی پیدا نمی‌کنند و میلیون‌ها خانواده‌ای که زیر بار گرانی کمر خم کرده اند، همه آنها یک درد دارند و یک تغییر بزرگ می‌خواهند. پس روی سخنم با شما هموطنان عزیزم در سراسر ایران است. مقاومت، مبارزه و همبستگی شما از هر قدرتی بزرگتر است. با ایستادگی در برابر این رژیم 1000 کانون شورشی یعنی 1000 اشرف در سراسر ایران برپا کنید. آری زمانی است که از اعتراضهای شما میتواند قیامهای بزرگ شعله ور شود و ارتش قیام و ارتش آزادی چشم جهان را به روز آزادی ایران روشن میکند. حضار محترم، دوستان عزیز، برنامه اتمی که ربع قرن گذشته از مؤلفه‌های قدرت ولایت فقیه بود، امروز اسباب ضعف و بنبست رژیم است. سوال این است که چرا ولایت فقیه که 2 الی 3 ماه با کسب ظرفیت تولید بمب فاصله داشت، به توافق ژنو تن داد؟ پاسخ روشن است. زیرا از فوران دوباره قیام‌ها ترسید. زیرا اسب‌های استراتژی اتمی دیگر از نفس افتاده است. زیرا به قول وزیر خارجه همین رژیم توان استراتژیک حکومت تخلیه شده است. در نتیجه این رژیم با توافق ژنو بی‌ثبات شد و با بیانیه لوزان بی‌ثبات‌تر. خامنه‌ای حتی نتوانست از خمینی دجال تقلید کند و مانند سرکشیدن زهر آتش بس یک باره
توافق لوزان را بپذیرد. حرف او این است که من نه مخالفم نه موافق، یعنی رژیم ولایت فقیه در بنبست است. در مورد توافق نهایی نیز واقعیت این است که چه آن را امضا کند چه امضا نکند در محاصره بحران سرنگونی است. متاسفانه دولت‌های غرب به ویژه دولت آمریکا با نقض قطعنامه‌های شورای امنیت و دادن امتیازهای بزرگ این رژیم را به بمب نزدیکتر کردند. بنابراین به دولت‌های غرب خاطر نشان می‌کنم هر توافقی که بساط بمبسازی این رژیم را جمع نکند از نظر مردم و مقاومت ایران قابل قبول نیست. بنابراین قطعنامه‌های شورای امنیت باید به تمام و کمال اجرا شود. غنیسازی اورانیوم باید متوقف شود. بازرسی‌ها از تمام سایت‌های نظامی و غیر نظامی باید انجام شود و این رژیم باید درباره ابعاد نظامی پروژه‌های اتمی و متخصصان هسته‌ای پاسخ بدهد. آقایان، اگر ولایت فقیه مسلح به بمب اتمی نمی‌خواهید، مماشات با آن را متوقف کنید. بر سر برنامه حقوق بشر مردم ایران معامله نکنید و مقاومت مردم ایران برای آزادی را به رسمیت بشناسید. آقایان، شما سخت در اشتباهید که گمان می‌کنید راه حلی وجود ندارد. برنامه اتمی آخوندها راه حل دارد و آن تغییر رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. البته همچنان که مسعود گفته است، مقاومت در برابر این رژیم وظیفه و حق مسلم ماست. با او در نبرد بوده و هستیم. با غنیسازی، بی غنیسازی، با اتمی و بدون اتمی، نبرد و مقاومت برای آزادی حق مسلم مردم ایران در هر وضعیتی است. دوستان عزیز، حضار محترم، شرایط بحرانی رژیم در شکست‌های خامنه‌ای و در تنزل موقعیت او دیده می شود. خامنه‌ای در یک پارچه سازی هیئت حاکمه رژیمش شکست خورده است. تن دادن او به روی کار آمدن آخوند روحانی نمود این شکست است. اما این شکست در وهله اول نه به خاطر تحریم‌های بین‌المللی بود و نه بر اثر بحران اقتصادی، بلکه مهمترین علت مقاومت
و قیام شما مردم ایران بوده است. حالا ولی فقیه و رئیس جمهور رژیم روزانه در حال تیغ کشیدن به روی یکدیگر هستند و این جنگ گرگ‌ها در مرحله پایانی است. رفسنجانی آشکارا به شورایی شدن ولایت فقیه فراخوان می‌دهد. در خبرگان ارتجاع برای اولین بار یک قطب رقیب ولایت فقیه پا گرفته است. باند مدافعان خامنه‌ای به میزان زیادی شق و تجزیه شده است. در نتیجه محوری که باید رژیم را در تنش و طوفان حفظ کند اکنون خودش لرزان است. بله، خانه ولایت فقیه از پایبست ویران است و زمین و زمان میگوید که این رژیم پوسیده به پایان کار خود رسیده است. حضار محترم، امروز رژیم آخوندی در 3 جنگ در منطقه به دام افتاده است و در هیچ کدام راه پس و پیش ندارد. نگاه کنید که رشد بادکنکی ولایت فقیه به کجا رسیده است. در سوریه خانه‌ای که آخوندها بر روی شنهای روان ساخته بودند در حال آوار شدن است. با اینکه رژیم آخوندی هر سال میلیاردها دلار برای حفظ بشار هزینه کرده، اما حالا نفسهای دیکتاتور سوریه به شماره افتاده است. باشد که در فردای پیروزی خامنه‌ای در کنار بشار اسد از جمله به جرم کشتار 300,000 زن و مرد و کودک سوری در دادگاه جنایی بین المللی محاکمه شود. و در عراق رژیم آخوندی دولت دست نشانده خود یعنی مالکی را از دست داده است. این شروع افول رژیم نه تنها در عراق بلکه در تمام منطقه است. اگرچه با مداخله جویی سپاه قدس به بهانه مقابله با داعش به نسل کشی سنی ها دست میزند و بیهوده میکوشد تا آب رفته را به جوی بازگرداند. و در یمن خامنه‌ای میخواست این کشور را تصرف کند تا در مذاکرات اتمی و در بحران منطقه موقعیت بالاتری کسب کند، اما بزرگترین ائتلاف کشورهای منطقه را علیه خود برانگیخت. حالا روزی که بشار اسد سقوط کند یا روزی که قوای این رژیم در عراق یا در یمن کمرشکن شوند، تمام جبهه رژیم در خاورمیانه فرو می‌ریزد. پیشروی در این سه جنگ از توان این رژیم خارج است و عقب نشینی از این سه جنگ هم باعث فروپاشی این رژیم می شود. پس این بنبست هم گواه حتمیت سرنگونی ولایت فقیه است. امروز سیاستمداران غرب و جهان عرب میگویند که داعش و بشار دو روی یک سکه هستند و من اضافه میکنم که خلیفه اصلی در تهران پدرخوانده هر دوی آنهاست. واقعیت این است که داعش محصول جنایات بشار و مالکی به دستور خامنه‌ای است
بر این اساس به دولت‌های غرب میگویم با آخوندها هم جبهه نشوید. در عراق با پاسداران و شبه نظامیان به اصطلاح شیعه این رژیم که 100 بار از داعش خطرناکترند همکاری نکنید. راه حل عراق اخراج قوای رژیم و مشارکت اهل سنت در قدرت و مسلح کردن عشایر سنی است. راه حل سوریه اخراج قوای رژیم و پشتیبانی از مردم سوریه برای سرنگونی اسد است و راه حل یمن ایستادگی در برابر همین رژیم است که ائتلاف عربی آن را آغاز کرده و باید تا ریشه‌کن کردن آن در منطقه ادامه یابد. آری، راه حل خلع ید از این رژیم در سراسر منطقه است و سرنگونی خلیفه ارتجاع و تروریسم در ایران است. دوستان عزیز، حضار محترم، وقتی که آمادگی اجتماعی برای تغییر فراهم می شود، هیچ عاملی حیاتی تر از وجود یک جنبش سازمان یافته نیست. وحشت آخوندها از مجاهدین و شورای ملی مقاومت ایران و تلاش برای نابودی آنها به همین دلیل است. آخوندها پیوسته حضور مجاهدین در عراق را تهدید حاکمیت خود دیدند، زیرا آنها نیروی پیشتاز نبرد با فاشیسم دینی هستند. زیرا این مجاهدین و شورای ملی مقاومت بودند که رو در روی اصرار خمینی بر ادامه جنگ پرچم صلح را برافراشتند. این مجاهدین بودند که ارتش آزادی بخش ملی را برپا کردند و این مجاهدین و شورای ملی مقاومت بودند که در برابر دسیسه‌های بزرگ این رژیم و مماشاتگران همدستش با پیروزی در بیش از 20 دادگاه در اروپا، آمریکا، کانادا و انگلستان برچسب تروریسم علیه این جنبش را باطل و پرونده قضایی 15 ساله در فرانسه را رسوا و مختومه کردند و حق ملت ایران برای تغییر رژیم را به کرسی نشاندند. دوستان عزیز، در 3 دهه گذشته فراتر از هر کاری آخوندها برای انهدام این جنبش تکاپو کردند. از قتل عام 30,000 زندانی سیاسی تا هزاران اتهام و توطئه و شیطانسازی به ویژه علیه رهبر این مقاومت و شلیک 1000 موشک در سال 80 به پایگاه‌های مجاهدین و ارتش آزادی بخش، از حمله به اشرفی‌ها برای سرکوب قیام‌ها در سال 88 تا موشکباران لیبرتی در فردای شکست خامنه‌ای در نمایش انتخابات ریاست جمهوری و قتل عام اشرف در آستانه امضای توافقنامه اتمی در سال 92. بله، خواست واقعی آخوندها در مورد مجاهدان اشرفی یا نابودی آنهاست یا تسلیم شدن به حاکمیت آخوندها. به همین خاطر حتی
حتی در مسیر انتقال آنها به خارج عراق کارشکنی می‌کنند. از طرف دیگر آمریکا و ملل متحد با نقض مکرر معاهدات بین المللی و تعهدات مکتوبشان در مورد مجاهدان اشرفی عملاً در طرف فاشیسم دینی حاکم بر ایران قرار گرفتند. من در اینجا بار دیگر آمریکا و ملل متحد را به اقدام فوری برای حفاظت مجاهدان لیبرتی و پایان دادن به محاصره پزشکی و لوجستیکی و زندانسازی لیبرتی فرا می‌خوانم. اگر آمریکا حفاظت مجاهدین را در قبال نیروی تروریستی قدس تضمین نمی‌کند، باید لااقل بخشی از سلاح‌های انفرادی آنها را، یعنی بخشی از سلاح‌های انفرادی مجاهدین را، برای حفاظت و دفاع از خود به آنها بازگرداند. دوستان عزیز، تغییر در ایران در دسترس است، زیرا علاوه بر پوسیدگی رژیم و آمادگی جامعه، راه مبارزاتی آن هموار شده است و این راهی است که مسعود بازگشوده و هدایت کرده و کار بزرگی است که او بر عهده دارد. روزی که از زندان شاه آمد پرسید مگر می شود خلقی را تا ابد اسیر و در زنجیر نگه داشت؟ و در پی همین آرمان جنبشی به پا کرد که تاریخ ایران را به سوی آزادی هدایت کرده است. بله، از قیام 30 خرداد و تأسیس شورای ملی مقاومت و ارتش آزادی بخش ملی تا شهر اشرف و لیبرتی همه سنگ بناهایی هستند که او برای آزادی ایران ساخته است. پدر طالقانی می گفت در زندان اوین بازجوها از اسم مسعود رجوی می ترسیدند. حالا آخوندهای حاکم و همدستان آنها هم از اسم او و هم از کلام او می‌ترسند، زیرا آخوندهای حاکم و همدستان آنها هم از اسم او و هم از کلام او می‌ترسند، زیرا کلمه ممنوعه سرنگونی را به جنبش بزرگی تبدیل کرده که ارتجاع مذهبی را به بنبست کشانده است. به نسل پیشتاز ایران آموخته است که در بربریت ولایت فقیه
تنها گوهر ماندگار امید و ایمان و صداقت و فداکاری است. مجاهدین خلق ایران که امسال به 50مین سال حیات خود پا گذاشته اند، یک مبارزه آرمانخواهانه را پیش برده اند و هیچگاه به ثمرات آن برای خودشان چشم ندوختند. آرمان داشتن یعنی مثل کوه ماندن و مثل رود رفتن و در هر بلا و طوفانی پرچم آزادی را هرچه محکمتر در دست فشردن و از گذشت زمان و قیمت سنگین آن هیچ هراسی نداشتن. این است راهی که سفینه آزادی را به ساحل نجات میرساند. از محمد حنیف نژاد و یارانش تا جوانی که همین دیروز به صفوف ما پیوست، از مردان مؤمن به آرمان برابری تا 1000 زن پیشتاز در شورای مرکزی مجاهدین، همه راه و رسمشان از خودگذشتگی بیچشم داشته است. آنها از آیینی پیروی می کنند که راهنمای عمل پیشتازان و پیشوایان آزادی از آغاز تاریخ تا امروز بوده است، یعنی برگزیدن یک تعهد جوشان و ایمان به اینکه این جهان جهان تغییر است و نه تقدیر. با همین آرمان و با همین ایمان ما در پی بنای یک جامعه آزاد و دموکراتیک هستیم. 1 قرن پیش مجاهدان مشروطه در پی عدالت، حریت، مساوات و اتحاد بودند. سپس مصدق بزرگ به پا خواست که می گفت مقصود این است که مردم در نیک و بد امور شرکت کنند و مقدرات مملکت را به دست گیرند. آنگاه فدایی‌ها و مجاهدین و دیگر پیشتازان مبارز برای سقوط دیکتاتوری پیشین راه گشودند و حالا مقاومت ما با کهکشان شهیدانش از اشرف و موسی تا صدیقه و ندا و زهره و گیتی برای انتخاب آزادانه یکایک مردم ایران به پا خواسته‌اند. ما نظام استبدادی حاکم را باطل اعلام کرده ایم. ما دین اجباری و زن ستیز را باطل اعلام کرده ایم. ما قانون اساسی ولایت فقیه را باطل اعلام کرده ایم. قانون اساسی ما آزادی، دموکراسی و برابری است. قانون اساسی ما نه در مصوبات خبرگان جنایت، بلکه امروز در قلب یکایک ایرانیان حک شده و فردا توسط مؤسسان منتخب مردم نوشته خواهد شد. مبنای این قانون یک جمهوری آزاد، بردبار
و پیشرفته است. مبنای آن کثرت‌گرایی و جدایی دین و دولت، برابری زن و مرد و مشارکت فعال و برابر زنان در رهبری سیاسی جامعه است. اصول ما برابری حقوق ملیت‌ها و اقلیت‌های مذهبی و جامعه‌ای بدون شکنجه و بدون اعدام است. حالا شما این هموطنان عزیزی که در اینجا گرد آمده اید و شما هموطنانی که در سراسر ایران و در هر کجای جهان صدای مرا میشنوید، آیا برای گسترش نبرد، برای آزادی ایران و برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه آماده اید؟ برای درود بر شما و حاضر گفتنهایتان. بله، برای ایفای این مسئولیت بزرگ، برای این آینده روشن، ما در محضر تاریخ و خلق ایران میگوییم حاضر، حاضر و حاضریم. نبرد با دو دیکتاتوری را با امید به آزادی پشت سر گذاشته ایم و باز هم با امیدی صد چندان به پیش می رویم تا آنگاه که آزادی و دموکراسی در ایران بر تخت پیروزی بنشیند. آری آری، آری آری می توان زنجیر را از هم گشود، رو به دریا شد روان مانند رود. می توان با آرمانی پرفروغ ظلمت بیداد را ویران نمود. می توان و باید آری هم صدا هر دم از آزادی ایران سرود. بیگمان آینده از آن شماست، بر شما و رزمتان صدها درود. پیروز باشید.
ای ایران ای مرز پرگوهر، ای خاکت سرچشمه هنر. دور از تو اندیشه بدان، پاینده مانی تو جاودان. جان ما پاینده باد خاک ایران ما. سنگ کوهت در و گوهر است، خاک دشتت بهتر از زر است. مهرت از دل کی برون کنم، برگو بی مهر تو چون کنم. ارزشی دارد این جان ما، پاینده باد خاک ایران ما.